خیلی پس حالا این کاری که میخوایم انجام بدیم، اول میخوایم ببینیم که اینجا این صفحه‌ای که باز میشه، یعنی وقتی که کامپیوتر روشن میکنیم میاد روی صفحه‌ای که یوزرنیم پسورد میخواد، یوزرنیم پسورد رو میزنیم که یوزرنیم هم هست پیساف، پسورد هم هست دالر یوزر دالر PWD دالر 45 دلار مد دالر. بعد میاد بعد از چند دقیقه میاد روی این صفحه. حالا این صفحه چیه؟ این قسمت اینجا فهرست بیمارا رو داره، اینجا فهرست ورکفلوها رو داره. حالا این هر دو تا فهرست‌ها میشه به روش‌های مرتب کرد. اول مرتب کردن فهرست بیمارا میشه بر اساس استادی مرتب کرد، یعنی مثلا فقط بول اسکنر رو نمایش بدید یا فقط قلبا رو نمایش بدید. میتونیم هر چیزی رو می‌خواید اینجا تایپ کنیم، مثلا من می‌ذارم مایوکاردیال و دکمه فایند رو می‌زنم، فقط اونایی که استادیشون مایوکاردیال هست رو نمایش بدید. میتونیم بر اساس تاریخ مرتبشون کنیم، یعنی بگیم فقط مثلا اونایی که اسکنری که امروز انجام دادیم رو به ما نمایش بدیم، امروز چیزی نداشت یا 7 روز گذشته یا 1 ماه گذشته یا همه رو به ما نمایش بدیم. و میتونیم بگیم که دیتابیسمون، یعنی از مریضایی که رو همین کامپیوتر هستن فقط نمایش بده یا مریضایی که رو یکی کامپیوتر هستن به ما نمایش بده. اگه بزنیم لوکال فقط میشه این، اگه بزنیم مالتیپل الان تقریبا یک کامپیوتر براش تعریف نشده، اینجا یه اسم کامپیوتر میاد تیکش رو میزنیم و اضافه میشه. اگه هم بزنیم حال که همه رو به ما نمایش بده. خب پس این شده از اینجا هم همین رو داره، یعنی اینجا ما میتونیم تعریف بکنیم که فقط بیمار رو به ما نمایش بده، اسم بیمار رو بنویسیم یا استادیاشو برای ما بنویسیم. مثلا الان ما نمیدونیم اینا کدومشون، اینا چه کار انجام داره، اینا چیه. مثلا همین نوروزی رو اگه پیداش کنیم ما نمیدونیم که اسکن قلبه. اگه اینو بزنیم لیست استادی رو بزنیم میبینیم که مثلا نوروزی استادیش بوده مایوکاردیال پرفیوژن اسکن، مایوکاردیال پرفیوژن. چرا؟ چون که این لیست استادی بزنیم. حالا اینو نمیدونیم چیا براش انجام دادیم، مثلا رست انجام دادیم، استرس انجام دادیم، مولبادی بوده، چی بوده. اینا رو از با زدن این دکمه میتونیم بفهمیم. لیست سریز، اگه لیست سریز رو بزنیم سری ها رو برای ما لیست میکنه، یعنی این نوروزی ببینید شد مثلا 20 تا نوروزی، ولی همشون یه بیمارن با یه استادی، ولی این همه سری داره چون SPECT-CT شده بوده. اینا فایل های سیتی قلبه، اینا که استرس و استرسکیت و رست و اسکیت و اینا که ریکان شده هست، یعنی بازسازی شده هاشون. پس با این میشه فقط پیشنت رو دید، فقط استادی رو دید یا سری ها رو هم دید. دیگه دکمه دیگه که اینجا وجود داره، یکی پیشنت بروزره، یکی ریفرشه و یکی هم پیشنت رجیستر. ریفرش چیه؟ یعنی مثلا یه فایل رو اکسپورت میکنیم، مثلا همین فایلی که من چند دقیقه پیش کردم، یا اسکن یه بیماری از اون باید تموم میشه، اینجا باید ریفرش رو بزنیم تا اون اسکن به لیست ما اضافه بشه. پیشنت بروزر هم یه نرم افزاریه که یه صفحه‌ایه، یه پنجره‌ای که باز میشه، توش لیست بیمارا رو می‌بینیم به این شکل فولدر بندی شده و میتونیم یه سری کارهای پیش انجام بدیم. مثلا اگه اسم بیمار اشتباه نوشته بودیم اصلاحش کنیم، یا بفرستیم مریض رو روی یه هارد اکسترنال، یا از هارد اکسترنال یه مریض رو بیاریم داخل دیتابیس، یا بفرستیم رو اون کامپیوتر یا از اون کامپیوتر بفرستیم اینجا. همه این کارا رو اینجا میشه انجام داد توی چی؟ پیشنت بروزر، که حالا سر وقتش دوباره توضیح کامل‌تر بهتون میدم. و این یکی هم که پیشنت رجیستره. پیشنت رجیستر هم وقتی که می‌خوایم یه اسکن جدید شروع کنیم، یه بیماری میاد می‌خوایم اسمش رو بنویسیم، از اینجا می‌نویسیم. اونایی که بولده پررنگ‌تر اجباریه، یعنی باید حتما یه لحظه آیدی، تاریخ تولد، جنسیت اینا داشته باشه تا بتونید شما این دکمه اگزم فعال بشه، بتونید اگزمش رو انجام بدید. اوناشو که بولد لیست هم اختیاریه، میتونیم بنویسیم. ما معمولا خب اسم کوچیک هم می‌نویسیم دیگه، بعد تاریخ تولد نمی‌نویسیم ولی سنش رو میزنیم که خود به خود تاریخ تولد اینجا وارد میشه. یه آیدی هم براش می‌نویسیم، یا تاریخ شمسی می‌نویسیم یا کد ملی مریض، هر چی که روتین بخشه. اینم از پیشنت رجیستر.
پس صفحه های این بالا رو توضیح دادم براتون. اینا بالا مرتب کردن مریض هاست با اینا هم که ریفرش و پیشن بروزر و پیشن رجیستر. پیشن بروزر و پیشن رجیستر دو تا شورتکات دیگه هم داره. یکی اینجا توی پیشن، یعنی اگه اینجا رو پیشن رو بزنید یه دونه یه رجیستر یه دونه هم بروزر که میتونید این پیشن بروزر و پیشن رجیستر رو از اونجا باز کنید. یکی هم دکمه های کیبورده. اگه دکمه نقطه رو بزنیم پیشن بروزر میاد بالا، اگه دکمه صفر رو بزنیم پیشن رجیستر میاد بالا. وقتی که سرتون شلوغه بخواید سریع اسم مریض رو وارد کنید صفر رو بزنیم این سریع میاد بالا، میتونید زودی کارتون انجام بدید. و میمونه این پایین هم فهرست ورکفلوهایی که در حال اجرا هستن اینجا به ما نمایش میده. یه نکته خیلی مهمی که هست اینه که اینا همه باید روی آل باشه. بگیر از ورکفلویی که فقط ورکفلوهای همین کامپیوتر به ما نمایش میده، ورکفلوهای اون رو دیگه نمایش نده. چرا؟ مثلا اگه کاتگوری رو بذاریم روی مثلا نگار، مثلا بذاریم روی آدرنال، فقط ورکفلوهایی که از کاتگوری آدرنال باز کردیم رو به ما نمایش میده. بقیه ورکفلوها اینجا نمایش نمیده. بعد ما این فکر می‌کنیم که پس ورکفلوها چی شد دوباره باز می‌کنن دوباره و اینطور میشه که مثلا توی یه شهری من رفتم میگفتن کامپیوتر هنگ کرده، اینا روی آل نبود، مثلا رجیستر می‌کردم این میومد این پایین های میشد 200 تا پیشنت اینجا مثلا پندینگ مونده بود، باعث شد که سرعت کامپیوتر بیاد پایین. پس اینا همه روی آل باشه که ورکفلوهایی که در حال اجرا هستن و این پایین ما ببینیم. و حالا میریم سراغ این طرف که فهرست ورکفلوها هم براش یک دکمه ریفرش ورکفلو داریم، یعنی اگه یه ورکفلو اضافه کردیم یه ورکفلو تغییر دادیم کاتگوریش رو تغییر دادیم اینا بایستی ریفرش ورکفلوها رو بزنیم تا این تغییر اعمال بشه. خب این از این. حالا غیر از اون ما میتونیم بگیم که ورکفلوهای روی این کامپیوتر رو ما نمایش بده یا ورکفلوهای رو اون کامپیوتر هم در کنارش نمایش بده. اگه نتورک رو بزنیم ورکفلوهایی که اونجا هستن هم به ما اینجا نمایش میده. و یه چیز مهمتر از همشون این کاتگوری که گفتم یه عالمه کاتگوری رو اینجا داریم، ولی از بین این 1000 خورده ورکفلو ما 20 تاشو بیشتر لازم نداریم برای کار روتینی. این 20 تا رو میریم طبقه‌بندی می‌کنیم، کاتگورایز می‌کنیم توی نگار پروسسینگ و نگار اکویزیشن. اونش که مال تصویربرداری هم میان اینجا، اونش که مال پردازش و پروسس هم میان اینجا. یه دکمه دیگه داره اینجا یه تیک داریم به اسم اوتو فیلتر. اگه ما موقعی که داریم پیشن رجیستر می‌کنیم این استادی مریض رو درست انتخاب کنیم، مثلا بول اسکنر رو حتما بول اسکنر رو براش انتخاب کنیم. بعدن که این تیک اوتو فیلتر اگه بزنیم روی بیماری که مثلا قلب کلیک بکنیم ورکفلوهای مربوط به قلب اینجا به ما نمایش میده. میره روی آل ورکفلوهای قلب رو به ما نمایش میده. اگه که اینجا اسمش رو درست وارد کرده باشیم اینجا هم ورکفلو که بخوایم سیوش بکنیم یه ورکفلو رو باز بکنم. سلام حالا شما خوبه؟ مرسی خسته نباشید. خیلی ممنون. میخوام من یه صندلی دیگه بیارم. این فرق داره با از نظر من سوری نه همون یک کمی شد خب پس براتون میگفتم که اگه بخوایم از این دکمه این اوتو فیلتر استفاده بکنیم دو تا شرط داره. یکی اینکه وقتی داشتیم پیشن رجیستر می‌کردیم استادی مریض رو وارد کرده باشیم، اگه بون بوده اگه برین بوده هر چی بوده استادیش رو زده باشیم. یکی اینکه اون ورکفلو هامون رو وقتی که داریم سیو می‌کنیم اینجا من ورکفلو باز کنم سیوش رو بذارم. وقتی که داریم سیوش می‌کنیم اینجا این یوتیلایزیشن منیجمنت تایپش رو انتخاب کنیم. مثلا اگه ورکفلومون مربوط به بونه
اینجا یه بونسکن داریم، اینجا بونسکن رو انتخاب بکنیم که بعدا اگه تیک اتو فیلتر رو بزنیم روی مریض بونسکن کلیک بکنیم ورکفلوهای مربوط به بونسکن اینجا به ما نمایش میده. حالا این یه چیز فنسی و مثلا تجملاتی، اما راحت‌ترش هم اینه که شما توی این دو تا ورکفلو نگار اکویزیشن نگار پروسسینگ ورکفلوهامون رو جمع کنیم و اونجا ازشون استفاده کنیم. خب پس این شد اینی که وقتی کامپیوتر روشن کنید این صفحه میاد بالا چی؟ این صفحه چیه؟ اینجا مال مریضاست، اینجا مال ورکفلوهاست، این بالا مرتب کردن مریضا، این بالا این پایین مرتب کردن ورکفلوهای در حال اجرا، اینجا ورکفلوهایی که داریم ما میتونیم با این کلیدایی که هست مرتب کنیم. خب حالا من ویدئو و صدا رو استوب میکنم.